سلام دوستان، به کانال بیوگرافی فارسی خوش اومدید. مرسی که کانال ما رو انتخاب کردید. اگر هنوز عضو این کانال نیستید، از زیر همین ویدیو با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانال ما بشید و برای اطلاع از آخرین ویدیوهای ما زنگوله کنارش رو بزنید. حمید شبخیز متولد سوم اسفند 1330 در تبریز و بزرگ شده در محله سلسبیل تهران، مجری و مدیر شبکه تلویزیونی ایرانی زبان ITN است که از لس آنجلس کالیفرنیا در ایالات متحده آمریکا پخش می شود. این شبکه تلویزیونی از اوایل دهه 1980 میلادی در کالیفرنیا به صورت محلی شروع به کار کرده. حمید شبخیز فارغ التحصیل مدرسه عالی ترجمه می باشد. او در یک خانواده هنری پرورش یافت و حالا سرمایه‌دار و تهیه کننده شبکه ماهواره‌ای می باشد که خودش هم مجری آن برنامه است. پدر و مادرش هر دو اهل رشت بودند. او دو برادر به نامهای فرید و رحیم و دو خواهر بزرگتر از خودش دارد. فرید برادر کوچکترش تهیه کننده تلویزیون ایران و رحیم برادر بزرگترش یک استدیوی موسیقی دارد و صدا بردار سینماست. شبخیز به خاطر شغل پدرش در شهرهای مختلفی چون تبریز، تهران و رشت زندگی کرده. خانواده او بعد از تولد مدتی در تبریز بودند و سپس از 5 ماهگیش به رشت نقل مکان کردند. به همین سبب او خودش رو یک رشتی میدونه. او بعد از مدتی به همراه خانواده در خیابان سلسبیل تهران ساکن شدند. او میگوید به خاطر علاقش به کار اجرا از 12 سالگی روبروی آینه مینشست و تمرین گویندگی میکرد. اما بعدها رو به خوانندگی آورد و به صورت جدی وارد عرصه خواندن شد. او دانش آموخته مدرسه عالی ترجمه بوده و پیش از انقلاب در شوی تلویزیونی میخک نقره‌ای فریدون فرخزاد ترانه‌ای به نام کودک بابا را اجرا کرد. در زمان دانشجویی در دانشگاه با دختری به نام ماندانا بهراد آشنا شد. بعد از 1.5 سال ارتباط به آمریکا رفتن و در اونجا با یکدیگر ازدواج کردند و پس از اینکه اولین فرزندشون به نام پانتا متولد شد، 2 سال پس از ازدواج در سال 58 به دلیل دلتنگی بیش از حد به ایران بازگشتند. در سالهای اولیه پس از انقلاب، حمید شبخیز کارمند شرکت هواپیمایی ایر فرانس بود. او در سال 1360 پس از درگیری با عده‌ای تصمیم به مهاجرت گرفت و به همراه همسر و دختر خردسالشان به آمریکا مهاجرت کردند. پانتا شبخیز در رشته داروسازی در آمریکا تحصیل کرد و فرزند دومشون امید که در آمریکا به دنیا اومد، در عرصه بازیگری و فیلم‌های هالیوودی حضور داره. حمید شبخیز در ابتدای حضور در آمریکا به رستورانداری پرداخت. اما پس از مدت کوتاهی شکست خورد و به سراغ کار رسانه‌ای رفت و کار خودش رو با رادیو شروع کرد و به گفته خودش اولین کسی بود که اقدام به ضبط برنامه رادیو در آمریکا کرد. او از اینکه با دست خالی به آمریکا رفته و این کار رو شروع کرده و از پیشکسوتان این عرصه به شمار میره با افتخار یاد میکنه. او ابتدا یک رادیوی محلی رو اداره میکرد و بعداً تلویزیونی چند ساعته رو راه اندازی کرد. برنامه هاش رو هم در گاراژ منزلش و با یک دوربین نه چندان پیشرفته ضبط کرده، سپس خودش هم اونها رو ویرایش میکرد. به گفته خودش مدتی هم کارمند دانشجویی صدا و سیمای ایران بوده. به نوشته برخی از سایت‌ها، بی‌خیالی‌ها و ساده‌انگاری‌های شبخیز برای او دردسرساز شد و کمپانی کلتکس که اعلام کرده بود تنها شبکه‌های مورد تایید این کمپانی حق پخش محصولاتش را دارند، حمید شبخیز رو که به پخش موزیک ویدیوهای این کمپانی بدون مجوز می‌پرداخت به دادگاه کشوند. دادگاه هم او را به پرداخت 500,000 دلار غرامت محکوم کرد. شبخیز هم برای جلوگیری از ورشکسته شدن و بسته شدن شبکه تلویزیونیش یک ویژه برنامه گذاشت و از هواداران شبکهش خواست تا با کمک‌های خودشون از زمین خوردن ITN جلوگیری کنند. او بالاخره به هر ترتیبی بود تونست این مبلغ هنگفت رو جمع‌آوری کرده و جریمه رو پرداخت کنه. اما ماجرا در اینجا خاتمه نیافت و مهران عبدشاه مدیر شبکه ITN شبخیز رو کلاهبردار و شارلاتان معرفی کرد و گفت اگر این شبکه مشکلات مالی دارد، پس چطور می‌خواهد و می‌تواند دو شبکه جدید دیگر افتتاح کند؟ عبدشاه در ادامه افزود، شبخیز با پول‌هایی که از مردم گرفته،
خانه لوکسی خریده و آدرس آن خانه رو هم در برنامهش اعلام کرد تا مردم بروند و اون رو مشاهده کنند. البته جدا از صحبت‌ها و ادعاهای مهران عبدشاه، خوب شدن وضع مالی حمید شبخیز چندان بیراه هم نیست، چرا که او توانسته اسپانسرهای زیاد و متمولی رو برای شبکه‌اش جذب کنه. البته عده‌ای میگویند کیفیت برنامه‌های شبکه شبخیز در حد نازلی باقی مانده و هیچ پیشرفتی نکرده. البته عده‌ای هم حمید شبخیز رو که سمبولی از شوخ و شنگیز رو دوست دارند و شخصیت مثبت و بیقلقش او رو دور از این انک ها می دانند. حدود 10 سال پیش بود که شبخیز اقدام به پخش تبلیغ و آگهی های شرکت سینولون گروپ با دفتر مرکزی دبی نمود و اون رو یک شرکت سرمایه گذاری بین المللی معتبر و با سوددهی بالا معرفی کرد. او به طور رسمی و گسترده از تاریخ 6 ژانویه 2010 حمایت خودش را از این شبکه آغاز کرد و اسناد و مدارکی را هم ارائه کرد تا صحه‌ای بر حرفای خود بگذارد. اما مدتی نگذشت که مهران عبدشاه، مدیر شبکه IPN که خودش هم یکی از زخم خورده های این جریان کلاهبرداری بود، با توضیح کامل از دست‌های پشت پرده این شرکت سخن گفت و با ارائه اسناد و مدارکی مستند در برنامه زنده تلویزیونی خود از حمید شبخیز خواست تا به کلاهبرداری‌هاش خاتمه بدهد. او ادعا نمود این کلاهبرداری که البته به دبی هم ختم نمی‌شد، باعث شده تا وضعیت حمید شبخیز به کلی دگرگون شده و میلیون‌ها دلار از این دلالی به جیب بزنه. او لیست کاملی از اعداد و ارقامی که مردم به حساب این شرکت ریختند رو با نام و مشخصات کامل واریز کنندگان پول در دست داشت و برخی از اونها رو در حالی خواند که با اکثر اونها تلفنی صحبت کرده بود. او همچنین از اینکه شبخیز برای کلاهبرداران دیگری مثل علی اکبری هم تبلیغات می‌کند اظهار تأسف نمود. مشغله دیگر شبخیز برگزاری کنسرت بود، کاری که در اون ید طولایی داشت و خودش هم عنوان می‌کنه که وقتی در ایران دانشجو بوده در دانشگاه برای خوانندگان مطرح آن زمان برنامه می‌گذاشته و در حقیقت کارش رو از اونجا و با کمترین امکانات شروع کرده. شبخیز از بدو تأسیس شبکه ITN که با فرستادن پارازیت و قطع برنامه‌های NITV همراه بود، همواره سعی می‌کرد که سیاست‌های پخش برنامه‌اش رو فارغ از مسائل سیاسی دنبال کنه تا برنامه‌هاش بدون دردسر پخش بشن و در این بین حتی گاهی به سانسور فیلم‌های سینمایی قدیمی که پخش می‌کرد پرداخت تا کمتر به دردسر بیفته. در این سال‌ها شایعه همکاری شبخیز با دولت جمهوری اسلامی همواره به گوش می‌رسید. حتی یک بار چند شبکه برای اثبات این ادعای قدیمی ورق کاغذی رو که گویا توسط یک مأمور امنیتی فراری به دستشون رسیده بود نشون دادن که ادعای کمک مالی گرفتن شبخیز از دولت ایران رو تایید می‌کرد. حمید شبخیز، مدیر شبکه ITN، در واکنش به ادعاهای جنجالی نادر رفیعی، مدیر شبکه امید ایران، درباره کلاهبرداری‌های 500 هزار دلاری او در دبی، مالزی و لس آنجلس قضاوت رو به عهده مردم گذاشت و در فیسبوک خودش نوشت: جناب آقای نادر رفیعی قبل از مهاجرت به آمریکا و اقدام به تأسیس شبکه امید ایران، با همدستی مصطفی افشاروند برای کسب درآمد بیشتر به دلالی دختران ایرانی در دبی مشغول بود. خیانتی که هیچگاه قابل بخشش نیست. رفیعی دخترهای جوان ما را در ایران اخفال کرده و با وعده کار و درآمد زیاد و مهاجرت به آمریکا به دبی میبرد و بعد از بی‌حیثیت کردن اونها رو به عنوان برده جنسی در اختیار کاباره ها و عرب های متمول قرار میداد و یا در ازای پول هنگفتی اونها رو در اختیار خوانندگان قرار میداد تا در موزیک ویدیوها مورد استفاده قرار بگیرند. شبکه ITN با مدیریت حمید شبخیز به علت بدهی مالی و ورشکستگی مجبور شد استدیوی خودش رو بین طلبکاران به مزایده بذاره و خودش به استدیوی کوچک دیگری اسباب کشی کنه تا کمی از خرچ ها کاسته و شاید بتونه شبکه خودش رو حفظ کنه. مدیر ITN این مزایده رو به علت مشکلات مالی و اقتصادی اجتناب ناپذیر دانست، اما این مزایده هم نتونست مشکل مالی این شبکه رو حل کنه و ماهواره هاتبرد ایمیلی اخطارآمیز مبنی بر اینکه اگر تا 2 روز دیگر مبلغ شارژ شبکه رو پرداخت نکنید سیگنال این شبکه قطع خواهد شد به مدیر این شبکه ارسال کرد. البته مدیر این شبکه گفت ما مبلغ شارژ خودمون رو پرداخت کردیم
و اگه تا دو روز دیگر سیگنال شبکه ما قطع شد، مشکل از ما نیست و ما رو با شبکه دیگری اشتباه گرفتن. حمید شبخیز چندی پیش در فیسبوک خود مطلبی مبنی بر سنگ اندازی شبکه من و تو برای رفتن ITN روی فرکانس من و تو نوشته بود. شبخیز قصد داشت با رفتن روی فرکانس شبکه من و تو بتونه مخاطبان بیشتری در ایران جذب کنه. اما ظاهراً به گفته شبخیز عوامل شبکه من و تو با لابی قدرتمندی که در دولت انگلیس دارند، شبخیز رو مجبور کردند که فرکانس جدید خودش رو تغییر بده. مرسی که با لایک کردن و کامنت گذاشتن از ما حمایت میکنید. حتما نظرتون رو در زیر همین ویدیو و در قسمت کامنت برای ما بنویسید. و اگه هنوز عضو این کانال نیستید، میتونید از زیر همین ویدیو با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانال ما بشید. اوقات به کامتون باشه. تا دیداری بعد، بدرود.